چه ماه کاش بهش نمیگفتی. خیلی چیزا میشه. خیلی چیزا. شروع کردیم ما داشتیم این
های تاریخ روزه از 35,000 تومان بیادم میده برای ما دکتر گزه کرمانی مظفری در دشتی بفرمایید تاریخ روزه استنداره ویژه سوگواری هستی ما مراقب ما باش فقط ما زینبیان ها عرفان اگه دیر رو نایمه ببخشید آقا چی هم
Yes. Burada